Welcome back to the series about the Sermon on the Mountain. سلام به این ویدیو جدیدمون که در سری مجموعه موعظه بالای کوه هست خوش اومدید. Last video we looked at those 8 blessings that Jesus starts to in this big piece of teaching. توی هفته گذشته و ویدیوی اول از این سری مجموعه در مورد اون 8 موردی که 8 برکاتی که عیسی توی اون قسمت خوشا به حالان گفته صحبت کردیم. And those 8 blessings are the principles from which all his teaching flows. این 8 موردی که عیسی گفته اصول و تعالیم پایه‌ای عیسی است که باقی تعالیمش همه از همینا نشأت میگیره. And remember here he's speaking to his disciples. و به یاد داشته باشین که اینجا عیسی داره با شاگردانش صحبت میکنه. So let's continue in this sermon. خب پس بیان این موعظه‌ای که بالای کوه بوده رو با هم ادامه بدیم. First, verse 13. متی باب 5 هستیم، صفحه 1257 آیه 13. شما نمک جهانید، اما اگر نمک خاصیتش را از دست بدهد چگونه میتوان آن را باز نمکین ساخت؟ دیگر به کاری نمی آید جز آنکه بیرون ریخته شود و پایمال مردم گردد. So he says to his disciples, in this earth you are the salt. پس داره به شاگرداش میگه که توی این زمین شماها مثل نمکی. Now we know what salt is for. هممون میدونیم نمک برای چیه. Salt is a good thing which we love. نمک خب یه چیز خوبیه که هممون دوست داریم. It has a good taste. You can put it in your food. It makes it taste good. طعم خوبی داره که به غذامون اضافه میکنیم و باعث میشه غذامون خوش طعم بشه. But the properties it have means it also can be used to preserve food. و یه مشخصه که داره اینه که وقتی از نمک استفاده میکنی برای یه ماده غذایی، اون ماده غذایی حفظ میشه و دیگه خراب نمیشه. And its properties mean it can also be used to clean wounds, to make them clean and sterile. و حتی برای پاکسازی زخم هم ازش استفاده میشه. So salt is a really good thing. پس نمک یه چیز واقعا خوبه. It brings flavor. It makes things better. هم به غذا طعم میده و یک غذایی رو بهتر میکنه. It preserves things. It keeps them clean. از یک چیزی محافظت میکنه یا پاک میکنه یه چیزی رو. That's what the disciples are meant to be in the earth. شاگردهای عیسی هم قرار بود که بر روی زمین همین ویژگی‌ها رو داشته باشن. They're the ones who make the earth taste better. دقیقاً قرار بود که توی این زمین باشن و کاری کنن که زمین طعم بهتری داشته باشه. They bring goodness and cleanness wherever they go in the world. و قرار بود که هر جایی تو این دنیا میرن خوبی و پاکی رو به دنیا به ارمغان بیارن. They bring cleanness. They make things better. و قرار بود که پاکی رو به دنیا به ارمغان بیارن و همه جا رو بهتر کنن. But what if the salt actually lost its taste and its properties? حالا اگر نمک خاصیت و مزه‌اش از دست بده چی؟ You couldn't use it for anything. دیگه واسه چیزی نمیشه ازش استفاده کرد. You wouldn't put it in your food. It wouldn't make it taste different. مطمئنا دیگه تو غذا نمیشه استفاده کرد چون وقتی اضافه کنی به غذا طعم غذا رو عوض نمیکنه. You wouldn't use it for cleaning or preserving because it couldn't do it. دیگه هم برای کارهای پاکسازی یا برای نگهداری یه مواد غذایی هم نمیتونی ازش استفاده کنی. Imagine salt which did none of those things. It would be useless. تصور کنید که یه نمک هیچ کدوم از این ویژگی‌ها رو نداشته باشه. دیگه بی مصرف میشه اصلا. The only use it has left would be to put on the road, you know, if it's wet or icy, to make it easier to walk. و دیگه تنها خاصیتی که میتونه داشته باشه اینه که بریزیش بر روی زمین تو سطح توی جاده ها که اگر یخ زده باشه جاده یا بارونی و خیس باشه بتونه جاده رو خشک کنه و جوری بشه که راه رفتن و رانندگی آسان تر بشه. And that's what Jesus says here. He says, look, if salt loses its saltiness, it's not good for anything. اینجا عیسی داره همینو میگه. اگر نمک خاصیتش رو از دست بده دیگه برای هیچ چیزی خوب نیست. It's only useful to be thrown out so people can walk over it. و فقط برای این خوبه که بریزیش رو زمین که مردم از روش راه برن. What he's saying is if the disciples don't do what they're meant to do. پس اینجا داره در مورد این میگه که اگر شاگرداش اون کاری رو که قراره انجام بدن انجام ندن چی میشه. If they don't bring goodness where they go. اگر هر جا میرن شاگردای عیسی خوبی رو اونجا به ارمغان نبرن با خودشون. If they don't show a better way and make the world better. یا راه بهتری رو به این دنیا نشون ندن و دنیا رو به یه مکان بهتر تبدیل نکنن. Then there's no use for them. دیگه مطمئنا هیچ مصرفی ندارن. They might as well be thrown out. و دیگه بهتره که اصلا بندازیمشون دور. It's very serious what he's saying.
عیسی اینجا خیلی جدی داره در مورد این قضیه حرف میزنه. If we as disciples don't do what we're meant to do, اگر ماها به عنوان شاگرد مسیح اون کاری رو که قرار انجام بدیم رو انجام ندیم، if we bring badness and cause problems, اگه به جای خوبی بدی بین مردم بیاریم و باعث مشکلات بشیم and don't show the good way of God, و راه درست خدا رو به مردم نشون ندیم، we're useless and we might as well be thrown out. در این صورت ما هم بی مصرف خواهیم بود و ما هم دور انداخته میشیم. Disciples have a high standard set for them which they should keep. شاگردها استانداردهای خیلی بالایی براشون قرار داده شده که باید اون استانداردها رو رعایت کنن. And Jesus says a similar thing in verses 14 and 15, توی آیات 14 و 15 هم باز یه چیزی مشابه با همون رو عیسی میگه where he uses 3 different pictures to say the same thing. که میاد توی این آیات از 3 تا تصویر و 3 تا چیز مختلفی استفاده میکنه که همون توضیح رو دوباره به روش‌های مختلف بهشون بگه. So 14 and 15. آیات 14 و 15 رو میخونیم. شما نور جهانید، شهری را که بر فراز کوهی بنا شده نتوان پنهان کرد. هیچ کس چراغ را نمی افروزد تا آنجا در زیر کاسه‌ای بنهد، بلکه آن را بر چراغدان میگذارد تا نورش بر همه آنان که در خانه اند بتابد. So he says, first of all, you are the light of the world, like the sun. پس اول از همه داره میگه شماها نور این جهانید، مثل خورشید. So disciples are the ones who are meant to shine light into the world. پس قراره که شاگردان مثل این باشن که نور رو به دنیا بیارن و مثل یه نوری بدرخشن تو این دنیا. Then he says, it's impossible to hide a city that's on a hill. و بعد مورد بعدی که میگه که قایم کردن یه شهری که بالای یه کوه غیر ممکنه. Imagine you're traveling and you see a hill and there's a city on top of it. فکر کنید دارین سفر میکنین، میرسین به یه کوهی و یک شهری رو بالای اون کوه میبینید. It would be impossible to try and hide it. مطمئنا غیر ممکنه که بخواین اون شهر رو مخفیش کنید، پنهونش کنید. And then he says, no one lights a lamp and then covers it up. بعد مورد بعدی میگه که هیچ کس یه چراغی رو، نوری رو روشن نمیکنه که بعد بخواد اونو بذاره زیر یه چیزی که دیده نشه، زیر یه کاسه‌ای بذاره. You light the lamp so it can shine and give light. مطمئنا وقتی یک نوری رو روشن میکنین به خاطر اینه که میخواین اون نور بدرخشه و همه جا رو روشن کنه. With these 3 pictures, he's making the same point. پس با این 3 تصویری که عیسی داره بهشون نشون میده، داره یه مورد خاص رو بهشون، این نکته رو بهشون تعریف میکنه. A true disciple shines light into the world. اینکه یه شاگرد حقیقی مثل نوریه که تو دنیا میدرخشه. A true disciple can't be hidden like the city. اینکه یه شاگرد حقیقی نمیتونه مخفی باشه مثل اون شهر بالای کوه. And a true disciple doesn't hide their goodness. They let it shine forth. و یک شاگرد خوبیش رو نمیتونه مخفی کنه، بلکه باید اجازه بده که بدرخشه و همه جا رو روشن کنه. This world is a very dark world. این دنیای خیلی تاریکه. Imagine a room with complete blackness and darkness. تصور کن یه اتاقی رو که هیچ نوری درش نیست، تاریکی مطلقه. Even if you lit the smallest flame, everyone would see it because it shines up. که توی چنین اتاق تاریکی اگه فقط یه شعله کوچیک هم روشن کنین همه میتونن ببینن، چون روشن میشه و درخشان. A true disciple, they can't hide themselves. It just shows forth from them their goodness. یه شاگرد حقیقی هم نمیتونه خودش رو پنهان کنه. خوبی یا یک شاگرد حقیقی مثل یک نوریه که میدرخشه و همه میبیننش. And Jesus says this is a good thing in verse 16. اینجا هم عیسی تو آیه 16 میگه که این یک چیز خیلی خوبه. پس بگذارید نور شما بر مردم بتابد تا کارهای نیکتان را ببینند و پدر شما را که در آسمان است بستایند. So Jesus says, look, let your light shine before men so they can see all the good things you do. پس عیسی اینجا داره بهشون میگه که اجازه بدین نورتون بتابه تو دنیا تا همه بتونن کارهای خوبتون رو ببینن. And then they will praise God. و بعد با دیدن اینها میتونن خدا رو ستایش کنن. The person isn't doing these good works so people will look at him and give him glory. یک شخص، یک انسان کارهای خوب رو برای این انجام نمیده که مردم اون شخص رو بپرستن و اون رو بهش جلال بدن. It does good things because it's the right thing to do and it gives God the glory. بلکه کار درست رو به خاطر این انجام میدن که هم انجام دادنش خوبه و همین که با انجام اون کار خوب به خدا و نام خدا جلال میدن.
There's a very powerful lesson here for us. اینجا برای هممون یک درس مهم وجود داره. Do people know that we are disciples of Jesus? آیا مردم میدونن که ما شاگرد مسیح هستیم؟ Can they see by our good works and what we do that we are following Jesus? آیا با کارهای خوبی که از ما میبینن میتونن متوجه بشن که ماها دنبال کنندگان راه عیسی هستیم؟ A true disciple is like a city on a hill. He can't be hid. یه شاگرد حقیقی مثل یه شهر بالای کوهه، نمیتونه پنهان بشه. If people can't tell straight away in this dark world that we are light of Jesus, اگر مردم با دیدن ما توی این دنیای تیره و تاریک نتونن سریع و مستقیما تشخیص بدن که ماها شاگردان عیسی هستیم، then we are not doing what we should do. در این صورت اون کاری رو که باید انجام بدیم رو انجام نمیدیم. Also, we should never hide the fact we are a disciple. علاوه بر این نباید این حقیقت رو که شاگرد مسیح هستیم رو مخفی کنیم. Just like Jesus says, you don't light a light and then cover it up. دقیقا مثل حرفی که عیسی اینجا زده، گفته که هیچ وقت یه چراغدون رو روشن نمی‌کنی که بعد بخوای بذاریش زیر یه سبد یا یک کاسه که پوشیده بشه سرش. Sometimes it can be tempting to try and fit in with people because we think they might laugh at us if we try and do good as a Christian. بعضی وقتها خیلی وسوسه کننده است که ایمانمون رو قایم کنیم و به فکر این باشیم که اگر بگیم ایمان داریم مردم ما رو مسخره میکنن. So we will start to maybe act in a bad way and not like a Christian. و اینجوری شروع میکنیم به انجام کارهای بد و مثل یک مسیحی رفتار نمیکنیم. Again, that's wrong. این روش، این راه اشتباهست. A true disciple, they shine forth brightly. یک شاگرد حقیقی دقیقا مثل یک نور میدرخشه. They don't hide their light. و اون نورش رو پنهان نمیکنه. It's impossible to if they're a true disciple. اگر یک شخصی یک ایماندار حقیقی باشه، اصلا مخفی کردن ایمانش غیر ممکنه. People will see there's something different about them. و مردم میتونن در اون شخص ببینن که این شخص متفاوت از بقیه است. And that will cause these people to glorify God. و همین باعث میشه که مردم به خدا جلال بدن و خدا رو ستایش کنن. So again, think about how people look at us. Do they genuinely know we are disciples? پس بیایم به این قضیه فکر کنیم، ببینیم که مردم وقتی ما رو نگاه میکنن آیا متوجه میشن که ما واقعا شاگردان مسیح هستیم یا نه؟ And if not, then we should do something about it. اگر نه، پس باید یه فکری به حالش بکنیم. Now we're going to look at verses 17 to 20. حالا میخوایم آیات 17 تا 20 رو با هم بخونیم. And we'll go through them verse by verse. که تیکه تیکه و آیه با هم میخونیم. And here, Jesus is trying to change the people's minds about the law of God slightly. اینجا عیسی داره افکار مردم رو در مورد قوانین خدا یه مقدار عوض میکنه. So first of all, verse 17. آیه 17 رو اول میخونیم. گمان مبرید که آمدم تا تورات و نوشته های پیامبران را نسخ کنم. نیامدم تا آنان را نسخ کنم، بلکه آمدم تا تحققشان بخشم. So Jesus saw the people might think that he is coming to destroy the law. پس عیسی متوجه میشه که بعضی از مردم با خودشون فکر میکنن که عیسی اومده که اصلا قوانین عهد عتیق رو نابود کنه. If you've been watching the Jesus series, remember he was going against the Pharisees' rules on the Sabbath. اگر توی ویدیوهای مربوط به زندگی عیسی دیده باشین متوجه میشین که وقتی رهبرای مذهبی عیسی رو میدیدن که تو شبات کار میکرده فکر میکردن داره قوانین خدا در مورد شبات رو زیر پا میذاره. And maybe the people thought he's coming to change all these laws, to break them all. یا مثلا یه سری ها که فکر میکردن عیسی اومده تا قوانین خدا رو اصلا عوض کنه. And Jesus says, look, I'm not coming along to abolish and get rid of these laws. عیسی اینجا اومده و داره میگه که من نیومدم که قوانین خدا رو نسخ کنم. But he says, I'm coming to fulfill them. بلکه اومدم تا اونها رو تحقق ببخشم بهشون. What he means is, he's going to show them what these laws really mean. پس با گفتن این حرف یعنی داره بهشون میگه که من اومدم که بهتون نشون بدم معنی واقعی این قوانین چیه. He's going to show them why these laws were given. و میخواد بهشون نشون بده که اصلا چرا این قوانین بهشون داده شده. And he's going to show by his actions and teaching that he is really fulfilling the whole spirit and essence of the law. و میخواد با اعمال و کارهایی که داره انجام میده تو زندگی بهشون نشون بده که معنا و مفهوم دقیق این قوانین چی و اونها رو چجوری داره محقق میکنه. So let's read verses 18 and 19. حالا آیات 18 و 19 رو میخونیم.
زیرا آمین به شما میگویم تا آسمان و زمین زائل نشود نقطه یا همزه ای از تورات هرگز زائل نخواهد شد تا اینکه همه به انجام رسند. پس هر که یکی از کوچکترین این احکام را کم اهمیت شمارد و به دیگران نیز چنین بیاموزد در پادشاهی آسمان کوچکترین به شمار خواهد آمد. اما هر که این احکام را اجرا کند و آنها را به دیگران بیاموزد او در پادشاهی آسمان بزرگ خوانده خواهد شد. So it's interesting. He says, I'm not going to change a single letter of the law. پس جالبه چون داره میگه که من حتی نیومدم یک کلمه یا یک حرف خیلی کوچیک از این قوانین رو هم حتی عوضش کنم. He says not the smallest letter or stroke of a pen will be changed. حتی میگه یک نقطه هم قرار نیست، یک همزه هم قرار نیست از این شریعت عوض بشه. Think about Farsi when a dot above a letter can change the whole meaning of a word. مثلا تو زبان فارسی فکر کن، نگاه کنید ببینید وقتی یک نقطه رو بالای یک خطی میذاریم یا پایین خط اون حرف رو کامل عوضش میکنه. He says I'm not changing the smallest dot, I'm not changing anything. پس عیسی هم اینجا داره همین رو میگه حتی نیومدم که یه نقطه کوچیک هم از این قوانین تغییر بدم، هیچ چیزی رو نمیخوام تغییر بدم. But the funny thing is he was. ولی جالب اینجاست که این کار کرد. During his ministry, he showed that it didn't really matter about the difference between clean meats and unclean meats. توی زندگیش عیسی نشون داد که تفاوتی بین گوشت پاک و گوشت ناپاک وجود نداره. That was part of the ceremonial law of Israel. این قوانین مربوط به حلال و حرام یک بخشی از اون قوانین تشریفاتی بنی اسرائیل تو عهد عتیق بود. But after he'd gone to heaven, his disciples didn't obey these halal laws and these laws about clean and unclean meats. و بعد از رفتن عیسی صعود عیسی شاگردای عیسی به قوانین مربوط به غذای حرام و حلال و چیز پاک و ناپاک اونها رو اصلا دیگه ادامه ندادن، اطاعت نکردن این قوانین رو. And they taught the people you didn't have to do this. و به مردم هم حتی میگفتن که مجبور نیستین این قوانین رو اطاعت کنین. His disciples also taught the people you didn't have to be circumcised. حتی شاگردای مسیح بعد از صعود مسیح به مردم میگفتن که دیگه مجبور نیستین حتی ختنه بشین. But circumcision was part of the law. و میدونیم که ختنه شدن یک بخشی از شریعت عهد عتیق بود. And this doesn't seem to agree with what Jesus says. پس یعنی اینهایی که با هم الان گفتیم به نظر میرسه که در توافق چیزی که اینجا عیسی گفته نیست، مخالف چیزی که عیسی کرده انجام داده تو زندگیش. Remember, he said, I'm not going to change a single letter. چون اینجا عیسی گفته قرار نیست که حتی بخوام یک کلمه از این قوانین رو هم تغییر بدم. And anyone who breaks one of these commands and tells others to do so will be considered bad. و هر کسی که اصلا این قوانین رو زیر پا بذاره و به دیگران هم همون رو بگه بد شناخته میشه و کوچکترین تو پادشاهیه. But that's exactly what his disciples did. ولی این دقیقاً همون کاری که خود شاگردای عیسی کردن. So Jesus must be talking about something deeper and more spiritual here. پس مطمئناً عیسی میبایست اینجا در مورد یک چیز عمیق‌تری صحبت میکرده. And he is. که اینجور هم هست، اینطور هم هست. He's showing that God wrote all these laws down. اینجا داره نشون میده که خدا تمامی این قوانین رو نوشته براشون، فرستاده براشون. But he wrote them for a reason. و برای یک دلیل خاصی این قوانین رو بهشون داده. To teach the people about his principles and how he really wanted them to act. تا به مردم در مورد قوانین خدا یاد بده و بهشون یاد بده که باید چه کارهایی تو زندگی انجام بدن. And Jesus says, that's what I've come to show you, what the law really means. عیسی داره اینجا میگه که من اومدم تا همین موضوع رو به شما نشون بدم. بهتون نشون بدم که واقعا این قوانین معنیش چی هست. He says, I'm going to show you what the law should have resulted in. و اینجا هم که بهتون نشون بدم که انجام این قوانین چه نتیجه هایی باید داشته باشه. The law was meant to make people understand God and so act like God. این قوانین قرار بود برای این باشه که مردم از طریق اینها خدا رو درک کنن و اونطوری که خدا ازشون میخواد زندگی و رفتار کنن. That's what Jesus was going to show them. عیسی هم قرار بود این رو بهشون نشون بده. And his followers would show them as well. و شاگرداش هم همین رو نشون میدن. So his followers would not offer the sacrifices. بنابراین شاگردان مسیح
قربونی نمی‌کنن، قربونی رو پیشکش نمی‌کنن. And Christians have never offered sacrifices like the Jews did. و الان هم اگر نگاه کنین مسیحی‌ها مثل یهودی‌های عهد عتیق قربونی نمی‌کنن برای خدا. Because Jesus was the true sacrifice. چون عیسی قربونی حقیقی ماست. And we show the principle of sacrifice by giving our lives to God. و ما هم اون قانون مربوط به قربونی شدن و قربونی دادن رو باید با فدا کردن زندگی خودمون برای خدا نشون بدیم. Christians don't follow the law of Moses in being circumcised. دیگه مسیحی‌ها قوانین موسی رو در رابطه با ختنه شدن عملی نمی‌کنن. But by their everyday life, they show they've learned the principle of circumcision. ولی با روش زندگیشون هر روزه تو زندگی نشون میدن که قانون مربوط به ختنه شدن رو درک کردن و میدونن معنیش چیه. Of going against their flesh and their natural desires. اینه که باید معنی این قانون اینه که باید به امیال خود و خواسته های جسمانی خودشون غلبه کنن. And Christians don't say this food is clean and this food is unclean. مسیحی‌ها امروز دیگه نمیگن که این غذا پاکه و این غذا حرامه. Like the Jews do. مثل کاری که یهودی‌ها میکنن. The Christians show this principle by choosing the clean things in life, the good behavior. بلکه مسیحی‌ها این اصل و قانون رو با پاک بودن در زندگی و رفتار پاکشون نشون میدن. So the law, all of these commands were meant to teach people about God. پس تمامی این قوانین شریعت قرار بود که به مردم در مورد خدا چیزی یاد بده. And that's why Jesus says, I haven't come to abolish the law. واسه همینه که عیسی اینجا میگه که من نیومدم که قوانین رو شریعت رو نسخ کنم. I've come to show you what it really means, what it really means to serve God. بلکه اومدم تا معنای حقیقی این قوانین و معنای حقیقی خدمت کردن به خدا رو بهتون یاد بدم. So even though my disciples might not keep all these ceremonial laws of Moses, پس با وجود این که شاگردان من ممکنه تمامی اون قوانین تشریفاتی که توی شریعت موسی بود رو رعایت نکنن، their lives will show the true spirit of the law. در عوض زندگیشون و تمام چیزهایی که تو زندگی انجام میدن اون معنی حقیقی شریعت رو نشون میده. And that explains what he says in verse 20. که توی آیه 20 هم توضیح میده. زیرا به شما میگویم تا پارسایی شما برتر از پارسایی علمای دین و فریسیان نباشد هرگز به پادشاهی آسمان راه نخواهید یافت. Now this would have shocked the disciples. مطمئنا شاگردان مسیح با شنیدن این حرف شوکه شدن. The Pharisees and the teachers of the law were considered to be the most righteous. فریسی‌ها و رهبرای مذهبی به عنوان مقدس‌ترین آدم‌ها بین یهودی‌ها شناخته شده بودند. They kept every single command of the law almost perfectly. تمامی قوانین اون شریعت موسی رو به صورت کامل انجام میدادن. But they didn't really follow God. They didn't really love God. ولی در حقیقت واقعا خدا رو از خدا اطاعت نمی‌کردن و خدا رو به درستی دوست نداشتن. And that's why Jesus says your righteousness has to exceed their righteousness. واسه همینه که اینجا داره میگه پارسایی شما باید برتر از پارسایی علمای دین باشه. He doesn't mean they've got to keep lots of laws just like the Pharisees did. به این معنا نیستش که باید شما هم یه عالم قانون رو که فریسیان انجام میدادن رو انجام بدین و از اون قوانین اطاعت کنین. It means they've got to truly love God and keep God's true moral law. بلکه به این معنا بود حرفش که بهشون داشت میگفت که باید قوانین خدا رو به درستی اطاعت کنین و معنا و مفهوم اون قوانین رو درک کرده و تو اعمالشون باید نشون بدن. And obeying God is never just about obeying commands. و اطاعت کردن خدا فقط در اطاعت کردن و دنبال کردن یه سری قوانین خلاصه نمیشه. We obey God's commands, he gives them for a reason. ماها قوانین خدا رو دنبال میکنیم، ازشون اطاعت میکنیم چون خدا برای یک دلیل خاصی اینا رو بهمون داده. But we are all about loving God and trying to do everything we can to serve God and please God. ولی تمام تلاش ما محبت کردن به خداست و خدمت کردن و خوشنود کردن خداست. Not just trying to obey commands. نه اینکه فقط تمام تلاشمون رو بکنیم فقط قوانین رو رعایت کنیم. But really thinking, what's it like to act like God and Jesus? بلکه باید واقعا فکر کنیم ببینیم که مثل خدا و عیسی رفتار کردن تو زندگی یعنی چی.
and then doing everything we can to do that. و تمام تلاشمون رو بکنیم که همونجوری رفتار کنیم ما. And so in the sermon, Jesus goes on to give them some examples of what this means. پس عیسی توی این قسمت از تعلیمش داره بهشون چند تا مثال از این که این قضیه به چه معناست رو بهشون نشون میده. And we will look at those in the next video. که در مورد این مثال ها تو ویدئوی بعدیمون میخونیم. Thank you very much. ممنون.